تا حالا شده یه حسی، یه ندای خیلی ضعیف از یه دنیای دیگه به دست بده؟ یه لحظه کوتاه، انقدر عجیب و سر وقت که اگه بهش بگی اتفاقی بود، انگار داری خودتو گویی میزنی. خب اگه بهت بگم اینا اتفاقای شانسی نیستن، بلکه پیام‌های حساب شده‌ای هستن که مخصوص خود تو فرستاده میشن، چی؟ اگه بهت بگم یه نسخه بهتر و آگاهتر از خودت، یعنی همون خود برتر تو، داره تلاش میکنه باهات ارتباط برقرار کنه تا نقشه راه یه زندگی عالی و کامل رو بهت نشون بده. به کانال بیدارگر خوش اومدید. اگه حس میکنی یه کشش درونی به سمت یه دانش پنهان و یه قدرت کشف نشده تو وجودت داری، پس جای درستی اومدی و هم مسیرات رو پیدا کردی. برای اینکه این سفر رو به دنیای اسرار عمیق هستی با هم ادامه بدیم، لطفاً با لایک کردن این ویدیو، سابسکرایب کردن و زدن اون زنگوله از ما حمایت کنید. انرژی شماست که به این حرکت ما نیرو میده. امروز دیگه با تئوری کاری نداریم و مستقیم میریم سراغ تجربه. فکر کردن به یه خود موازی خیال بافی نیست، یه واقعیته که هم علم فیزیک کوانتوم بهش اشاره میکنه و هم استادان معنوی قدیمی. توی این دنیای بی‌نهایت نسخه های بیشماری از تو وجود داره، اما یکی از اونها مثل ستاره راهنمای توه. اون نسخه از تو که دل به دریا زد، زخماشو خوب کرد و به یه آرامش و قدرت عمیق رسید. این خود برتر داره از یه دنیای دیگه دستش رو دراز میکنه تا کمکت کنه. اون با کلمه حرف نمیزنه، بلکه از خود اتفاقات زندگی به عنوان زبونش استفاده میکنه. در ادامه 4 راه اصلی که باهات حرف میزنه رو با هم میبینیم. شماره 1، زبان کائنات، همزمانی ها، نشانه ها و نمادها. معمولی ترین راه ارتباطی از طریق همزمانی هاست، یعنی همون تصادف های معنی دار، اتفاقایی که انقدر عجیب به نظر میان که مجبورت میکنن یه لحظه وایسی و فکر کنی یه نظم بزرگتری پشت این ماجراست. خود برتر تو استادانه اینها رو میچینه تا توجهت رو جلب کنه. یکی از معروفترین هاش دیدن عددهای تکراریه. یهو چشمت به ساعت میفته و میبینی 11 و 11 هست. یه فاکتور برات میاد که مبلغش شده 33333 تومان. یا پشت ماشینی قرار میگیری که پلاکش 444 داره. اینا الکی نیستن. اینا مثل یه کد، یه رمز هستن که یه انرژی خاصی رو درونت فعال میکنن. 11 و 11 رو یه جور زنگ بیداری بزرگ در نظر بگیر. یه تلنگر از طرف خود برترت که میگه بیدار شو، همین الان حواست به فکرات باشه، چون دارن با سرعت برق به واقعیت تبدیل میشن. دیدن 333 معمولا نشانه حمایت و خلاقیته، یعنی ذهن و جسم و روحت دارن با هم هماهنگ میشن. 444 هم یه نشونه قوی برای محافظت و ثباته، یه جور دلگرمی از طرف کائنات که بهت میگه تو مسیر درستی هستی و هوات رو دارن. به جز عدد، خود برترت از نمادهای شخصی هم استفاده میکنه. مثلا داری به یه تغییر بزرگ تو زندگیت فکر میکنی، یهو شروع میکنی همه جا پروانه میبینی که نماد جهانی دگرگونی و تحوله. این اتفاقی نیست، یه جور تاییده. یا ممکنه تو عجیب ترین جاها پر سفید پیدا کنی. این یه نشونه لطیفه که میگه راهنمایان معنوی تو کنارت هستن و این صحنه رو اون بخشی از وجودت چیده که میدونه به این دلگرمی احتیاج داری. حتی میتونه یه برخورد ساده باشه. بعد از سالها یهو یاد یه دوست قدیمی میفتی و درست همون روز بهت زنگ میزنه. خود برتر تو میدونه به چه آدمایی نیاز داری و کاری میکنه که سر راه هم قرار بگیرید. اینا فقط نشونه نیستن، اینا جواب سوالایی هستن که شاید ته دلت داشتی ولی هنوز به زبون نیاورده بودی. شماره 2، نجواهایی از دنیای دیگر، الهامهای درونی و انگیزه های ناگهانی. راه ارتباطی دوم نامحسوس تره، از درون حس میشه، مثل اینی که یهو چیزی به دلت میفته یا یه انگیزه بی‌دلیل پیدا میکنی که انگار از ناکجا آباد اومده. شده تا حالا هفته ها روی یه مشکل گیر کرده باشی و بعد وقتی داری یه کار کاملا بی ربط انجام میدی، مثلا ظرف میشوری، کل راه حل کامل و بی‌نقص یهو بیاد تو ذهنت؟ این همون الهام یا دریافت شهودیه. این یه راه حل کامله که اون نسخه موازی خودت برات فرستادش که قبلا این مشکل رو حل کرده. این موضوع به شکل انگیزه های ناگهانی و قوی هم خودش رو نشون میده.
یه آدمی که تمام عمرش تو شهر زندگی کرده ممکنه یه کشش خیلی قوی برای زندگی تو روستا حس کنه. یه کارمند یهوی اشتیاق سوزان برای یادگیری یه ساز پیدا میکنه. یه آدم خجالتی یه میل عجیب برای شرکت تو کلاس فن بیان حس میکنه. این احساسات رو دست کم نگیر. اینا اغلب انعکاسی از زندگیه که خود موازی تو همین الان داره اون رو زندگی میکنه. اون حس خوب و رضایتی که اون داره یه موج انرژی قوی درست میکنه که به تو هم میرسه و تو رو به سمت یه مسیر شبیه اون میکشونه. حس شیشمت یعنی همون ندای درونیت گیرنده این پیام هاست. وقتی یه کشش قوی و بی‌دلیل رو حس میکنی، اغلب این خود برترته که داره میگه از این راه بیا، من قبلا این مسیر رو رفتم، اینجا خوشبختی منتظر توه. شماره 3. دروازه‌هایی در ناخودآگاه. رازهای دنیای رویا. دنیای رویا جاییه که دنیاهای مختلف به هم میرسن. وقتی میخوابی، اون نگهبان سختگیر ذهنت آروم میگیره و به روحت اجازه سفر میده. اینجاست که خود برترت میتونه خیلی راحت‌تر باهات حرف بزنه. تا حالا خواب دیدی که داری یه زندگی کاملا متفاوت رو تجربه میکنی؟ نه یه خواب درهم برهم، ولی یه تجربه واقعی و زنده که توش یه اسم دیگه، یه خانواده دیگه و یه شغل دیگه داری. و وقتی بیدار میشی، یه حس دلتنگی عجیبی برای زندگی که هرگز نداشتیش داری. اینا فقط خواب نیستن، اینا ملاقاتن. بهت اجازه داده شده یه نگاهی به یکی دیگه از زندگیات بندازی. شاید خود برترت داره این رو بهت نشون میده تا یه استعداد خفته درونت بیدار کنه، یا بهت نشون بده که یه زندگی بدون نگرانی‌های الانت کاملا ممکنه. به خوابایی که توش یه مشکلی رو حل میکنی خیلی دقت کن. مثلا خواب میبینی که توی هزارچوی پیچیده راهت رو پیدا میکنی، یا از یه کوه بلند بالا میری. این معمولاً یه پیام نمادینه که خود برترت داره بهت میگه تو توانایی و خرد لازم برای رد شدن از چالش‌های سخت زندگی بیداریت رو داری. یا ممکنه خواب ببینی با کسی که مشکل داری روبرو میشی و مشکلتون رو با آرامش حل میکنی. این یه جور درمان روحی و انرژیکه. خود برترت داره اون انرژی منفی رو توی دنیای رویاها پاک میکنه تا تو دنیای واقعی هم بتونی به آرامش برسی. کنار تختت یه دفترچه بذار. به محض بیدار شدن هر چی یادت میاد رو بنویس. نمادها، احساسات، رنگها. خیلی زود میفهمی که این یه نقشه راه شخصیه که هر شب از طرف آگاه ترین بخش وجودت برات فرستاده میشه. شماره 4. شکاف در واقعیت. لحظه هایی که دنیا هنگ میکنه. این دسته آخر از نشانه ها از همه تکان دهنده تره و برای خیلی ها محکم ترین دلیل برای اینه که واقعیت اون قدرها هم که فکر میکنیم سفت و سخت نیست. اینا همون لحظه های عجیبی هن. لحظه هایی که انگار چرخ دنده های دنیا برای یه آن گیر میکنن و رازهای پشت پرده رو لو میدن. یکی از رایج‌ترین این اتفاقا جابجا شدن وسایله. تو قسم میخوری که کلیدهات رو روی میز گذاشتی، کل خونه رو زیر رو میکنی و آخر سر اونها رو توی یه اتاقی که درش قفل بوده یا تو جیب کتی که یه هفته از نپوشیدی پیدا میکنی. تو حواس پرت نشدی. تو داری یه اتفاق نادر رو تجربه میکنی. یه لحظه دنیای ما با یه دنیای خیلی شبیه به خودمون قاطی شده. توی اون دنیا تو کلیدها رو اونجا گذاشته بودی و برای یه صدم ثانیه این دو دنیا روی هم افتادن و شانس ما روی اون یکی نسخه ثابت موندن. بعد بازی‌های زمان هستن. ممکنه یه روز حس کنی زمان کش اومده و هر دقیقه مثل یک ساعته. این اتفاق معمولاً وقتی پیش میاد که باید یه تصمیم مهم بگیری. این بار که خود برترت داره زمان رو دستکاری میکنه تا به تو فرصت بیشتری برای فکر کردن بده. برعکس ممکنه زمان از دست رفته رو تجربه کنی، یعنی چند ساعت در یک چشم به هم زدن میگذره. این فراموشی نیست. اغلب خود برترت داره تو رو از یه دوره‌ای که برات مفید نبوده روی دور تند رد میکنه. این هنگ کردن ها ایراد سیستم نیستن. اینا قابلیت هایی هستن که طراحی شدن تا تو رو از حالت روزمرگی و اتوماتیک خارج کنن. اینا یه زنگ بیداری از طرف خود برترت هست تا تو رو وادار کنه هر چیزی که فکر میکردی در مورد دنیا میدونی رو زیر سوال ببری. این یه دعوت مستقیم برای نگاه کردن به پشت پرده است. خب هدف از همه اینها چیه؟ خود برتر تو فقط نمیخواد حال و احوال پرسی کنه. اون داره تو رو به خونه صدا میزنه. خونه‌ای به اسم خود واقعیت، به قدرت حقیقیت. اون داره قدم به قدم، انتخاب به انتخاب تو رو به سمت یه زندگی هدفمند پر از شادی و عشق واقعی هدایت میکنه. اولین قدم اینه که این نشانه ها رو ببینی و قبولشون کنی. بهشون به چشم اتفاقای بی هدف و شانسی نگاه نکن، بلکه اونها رو یه راهنمایی شخصی و محبت آمیز بدون.
به ندای درونت اعتماد کن. اون قطب نمای توه. تو خیلی بزرگتر و قدرتمندتر از اون چیزی هستی که فکر میکنی و بهترین نسخه تو شریک همیشگی و خاموش تو در این سفر فوق‌العاده است. ممنون که در بیدارگر با ما همراه بودید. حواستون به نشانه ها باشه چون همه جا هستن و تا دیدار بعدی بیدار بمونید و آگاه باشید.